شبایی که با گریه‌های دختر 4 ماهم تنها بودم و حتی پول یه شیر خشک نداشتم، فکر می‌کردم خدا منو فراموش کرده. ولی این داستان یه درس بزرگ بهم داد. گاهی از دل سخت‌ترین روزها، قشنگ‌ترین زندگی‌ها ساخته میشه. آماده این بشنوین چی شد؟ دخترم رو پاهام گذاشته بودم و تون تکونش میدادم. به گریه‌هاش نگاه می‌کردم. کم گریه می‌کرد. انگار میدونست مامانش چقدر تو سختیه و دلش نمیومد اذیتش کنه. وقتایی که گریه میکرد معلوم بود واقعا داره اذیت میشه. نمیدونستم چی کار کنم. نه پول داشتم ببرمش دکتر، نه کسی بود کمکم کنه. با یه بچه 4 ماهه مونده بودم تک و تنها. بذارید از اول بگم. وقتی بچه بودم بابام از بالای ساختمون افتاد و علیل شد. بعدش مامانم جدا شد و رفت. گفت نمیخوام عمرمو پای همچین مردی تلف کنم. منو گذاشت و رفت. منو مادر بزرگ و پدر بزرگم بزرگ کردن. وقتی 11 سالم بود بابام فوت کرد. از مامانم هیچ خبری نداشتم. فقط دورادور میدونستم ازدواج کرده و زندگی خودشو داره. دیپلم که گرفتم مادر بزرگم قسمم داد به حرفش گوش کنم و با پسر عموم ازدواج کنم. میگفت اگه با اون ازدواج کنی خیالم راحته که تو رو جای امنی سپردمت و میتونم راحت بمیرم. انقدر گفت و گفت تا راضی شدم. نه به خاطر پسر عموم، به خاطر اصرار خانواده ها. ولی از همون اول که نامزد شدیم اون با زبون بی زبونی میگفت منو نمیخواد. منم همینطور. ولی کی به حرف ما گوش کرد؟ به زور ما رو فرستادن زیر یه سقف. 8 ماه بعد دیگه نتونستم تحمل کنم و اومدم بیرون. نمیتونستم مردی رو تحمل کنم که به من دست میزنه ولی با دخترای دیگه است. شب دیر میومد خونه. 2 دقیقه میرفتم بیرون یکی رو میآورد خونه. یه روز اومدم خونه دیدم غذایی که درست کرده بودم و با یه دختر دیگه خورده و بعد بغلش کرده و جلوی تلویزیون خوابشون برده. دیگه طاقتم تموم شد. آره یتیم بودم. پشت و پناه نداشتم ولی یه ذره غرور که داشتم. برگشتم خونه پدربزرگم و گفتم دیگه هیچ وقت اونجا برنمیگردم. همه بعد ازدواج پشیمون شده بودن ولی کاری از دستشون برنمیومد. وقتی گفتم برنمیگردم خواستن مجبورم کنن ولی من تصمیم خودم رو گرفته بودم و کار خودم رو تموم کردم. تو بیمارستان فهمیدن باردارم. عموم دلش برام سوخت و گفت اگه بخوای جداشی پشتتم، حتی اگه بچه رو نخوای بازم کمکت میکنم از این سختی‌ها رد بشی. همیشه ته دلم مادرم رو قضاوت می‌کردم. میگفتم چرا منو ول کرد و رفت؟ مگه من دخترش نبودم؟ روزایی که تنها بودم براش نامه می‌نوشتم که دلم ازش شکسته. حالا که عموم گفت میتونی از بچت بگذری، انگار خدا داشت جواب قضاوتامو میداد. به خودم گفتم مامانت هم مجبور بوده که ولت کرده. تصمیم داشتم بچه رو نخوام و برم دنبال زندگیم. ولی یه روز که میخواستم برم تلفنم رو خاموش کردم و از خونه بیرون نرفتم. آخر شب به عموم زنگ زدم و گفتم نمیخوام با علیرضا زندگی کنم ولی بچه‌مو نگه میدارم. اگه خدا اینو بهم داده حتما حکمتی داره. 9 ماه بارداری با همه سختیاش گذشت. نصف وقتا پول نداشتم برم دکتر. هر چیزی ویار میکردم. از 20 شاید پول یه دونشو داشتم. حقوق کارمندی پدر بزرگم به زور خرج خودشونو در می آورد. من فقط پولایی که عموم یواشکی بهم میداد داشتم. میدونستم عموم ازم حمایت نمیکنه که برگردم پیش پسرش. ولی من اصلا همچین قصدی نداشتم. هر چقدرم سختی میکشیدم تنهایی رو انتخاب کرده بودم. تو بارداری 1-2 بار تو مهمونی دیدمش. همش نگاهم میکرد ولی برام مهم نبود. بعد زایمان تو بیمارستان اومد بچه رو دید. همه توقع داشتن آشتی کنیم و برگردیم سر خونمون. ولی مردی که تو بارداری حتی یه زنگ نزده، یه بار نیومده منو ببینه، حتی فکر نکرده این بچه که تو شکم منه نیاز مالی یا عاطفی داره یا نه، چرا باید باهاش آشتی میکردم؟ اون روز اصلا محلش ندادم و حتی نذاشتم بچه رو بغل کنه. اما مراسم 40 بزرگی برای دخترم گرفت. هیچ کس نمیدونست قراره جدا شیم. اون شب به اجبار کنارش بودم. عمو پرسید اسم دخترتو چی میذاری؟ گفتم برکه. خندید و گفت خیلی بهش میاد چون خودش 4 تا پسر داشت، عاشق دختر بچه بود. یه شب بچه رو پام گذاشته بودم و صداش همه جا رو برداشته بود. عزیز برای شام رفته بود مسجد. من و بچه تنها بودیم و پولی هم نداشتم. هر چی داشتم از داده بودم مای بیبی خریده بودم. پا به پاش گریه می‌کردم. هر کاری می‌کردم فقط جیغ می‌کشید. 2-3 ساعت بی‌وقفه گریه کرده بود و دیگه داشت از حال می‌رفت. یهو در زدن. درو باز کردم. پسر همسایه رو دیدم. دکتر بود و گهگداری میومد اونجا. بچه که بود باهام بازی کرده بود.
دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. لبخند زدم و گفتم سلام. نگاهی به برکه انداخت و گفت صدای گریه‌هاش منو کشوند اینجا. چیزی شده؟ بغض کردم و گفتم هر کاری میکنم آروم نمیشه. از ساعت 6 داره جیغ میکشه. حالا ساعت 8 شده. بچه رو بغل گرفت. بین ابروهاشو ماساژ داد و گفت فکر کنم شیر پریده تو گلوش و دل درد داره. گفت لباساشو در بیار ببین چیزی گیر نکرده. در آوردم چیزی نبود. دوباره لباساشو تنش کردیم. شکمشو ماساژ داد و پرسید یوبس نیستی؟ خجالت کشیدم. لبخند زد و گفت هر علائمی که تو داری بچت هم داره. شکمش هم سفته. اگر تو یوبس باشی اونم اینجوریه. روغن زیتون آورد تو ناف بچه ریخت و ماساژ داد. بعد که بچه بیرون روی کرد شستمش و برگشتم. اون لباساشو تنش کرد. یه لیوان چای براش ریختم با شیرینی و میوه. گفتم زحمت کشیدی بشین چای بخور. نشست و گفت من بخش اطفال زیاد کار کردم. بچه‌ها رو میفهمم. یه مدت اومدم اینجا پیش مامانم چون حالش خوب نیست. اگه کمکی خواستی بگو. تشکر کردم. با فضولی پرسید چرا همیشه اینجایی؟ گفتم ازدواجم خوب نبود. میخواستم جداشم که فهمیدم باردارم. تصمیم گرفتم بچه‌مو نگه دارم و بعد جداشم. الان دنبال کارم که خیلی وقتگیر نباشه. فعلا باید همینجا بمونم تا بعداً مستقل شم. گفت نفقه نمیگیری؟ گفتم چرا ولی نمیخوام. عزم کرد و گفت چرا؟ گفتم نمیخوام شکایت کنم. فقط میخوام حضانت بچه‌مو بگیرم و جداشم. پوزخندی زد و گفت علیرضا رو میشناختم. میدونستم آدم به درد بخوری نیست. چطور تو که باهاش زندگی کردی نفهمیدی؟ گفت تو خیلی کاملی. یه مرد از زنش چی میخواد؟ داغ دلم تازه شد. گفتم من خوشگل نیستم. نمیتونم دختر رؤیاهای یه مرد باشم. عقد کرد و گفت تو خیلی زیبایی. هیکلت هم رو فرمه. اصلا باور نمیکنن یه بچه 4 ماهه داری. چرا اعتماد به نفس نداری؟ اگه اون نخواسته تو باید خودتو بسازی. نمیخوای برکه بی اعتماد به نفس باشه نه؟ یهو در با کلید باز شد. عزیز بود. همراه هم بلند شد و گفت دیگه برم. مامانم منتظره. هر مشکلی داشتی بگو به عنوان همبازی بچگیات. یه شوخی کرد و خندیدم. تو حیاط عزیز و علیرضا رو دیدم. خندم ماسید. میلاد خونسرد با عزیز حرف زد و رفت. عزیز پرسید میلاد اینجا چی کار میکرد؟ گفتم برکه گریه میکرد اومد کمک. عزیز بیخیال بود و سال دیگه ای نپرسید. واسم از مسجد غذا آورده بود. فهمیدم علیرضا آمده دنبالش. اومد تو رفت بالای سر برکه که تو گهواره خوابیده بود. عصبی شدم. چرا به بچه دست میزنه؟ رفتم آشپزخونه ترشی گذاشتم کنار غذامو نشستم خوردن. عزیز گفت یه چای برای علیرضا بریز. گفتم دستم بنده دارم غذا میخورم. گفت بعد غذا بیار. گفتم نه نمیتونم باید برکه رو ببرم تو اتاق. یهو سایه‌اش رو تو آشپزخونه دیدم. چای ریخت و وایساد نگاهم کرد. سرمو بالا آوردم. پوزخند زد و گفت هنوز جدا نشدی. اسم من تو شناسنامته. گفتم مرسی که یادم انداختی. وقت نکردم دنبال کاراش بیفتم. اگه عجله داری خودت برو تمومش کن. گفت مگه من طلاق میخوام؟ تو میخوای خودت دنبالش برو. ولی تا اون موقع حق نداری خطا کنی. عصبانی گفتم چه خطایی؟ تو به من میگی خطا نکن چون اسم یکی دیگه تو شناسناممه؟ من 1 سال تنهام. گور بابای اسمت. یهو لیوانو کوبید به دیوار و شکست. موهامو گرفت و فریاد زد چه حرف مفتی زدی؟ عزیز ترسیده اومد و گفت بچه ترسیده ولش کن. تو چشمای علیرضا نگاه کردم و گفتم تو هیچی نیستی که به خاطر اسمت از خودم بگذرم. گورتو گم کن. خیلی زود کارای جدایی رو میکنم. اونم هولم داد و گفت من از دخترم دور موندم. حالا بچه‌مو میبرم. تو هر غلطی خواستی بکن. برو فردا جدا شو. رفتم جلوشو گفتم به بچم دست نزن. اون فقط بچه منه. اگه بهش نزدیک شی دنیا رو آتیش میزنم. عزیز خواست پادرمیونی کنه ولی دید ما کوتاه نمیایم. علیرضا گفت تو دختره رو ول کردی. یه بار نیومدی ببینی چی لازم داره. چه پدری هستی که دخترت 3 دست لباس داره؟ علیرضا گفت من به این پول نمیدم که برگرده سر خونش. منتظرم عقلش بیاد سر جاشو بفهمه نمیتونه تنهایی بچه بزرگ کنه. تو هیچ گناهی نداری؟ یه بار سعی کردی منو جذب کنی؟ همیشه تو فاز غرور بودی. من 1000 بار بهت پیام دادم ولی بلاکم کردی. فکر کردی مادر خوبی هستی که پول شیر و خشک نداری؟ من دخترمو میبرم. بچه رو بغل کرد و رفت سمت در. هرچی خواستیم جلوشو بگیریم زورمون نرسید. جلوی در از بازوش گرفتم و گفتم غلط کردم. هرچی تو بگی. بچه‌مو نگیر. اون عادت به من داره.
گریه کردم ولی گوش نداد. گفت اگه بچه‌تو میخوای سوار شو. نگاهی به برکه کردم. جز من کی میتونست آرومش کنه؟ با گریه سوار شدم. بچه رو بغلم داد و شیرش دادم. یه رو بعد آروم خوابید. جلوی خونمون رسید. 1 سال پیش با چه حال بدی از این خونه اومده بودم بیرون. پشت سرش سوار آسانسور شدم. همه چی همون جوری بود که چیده بودم. عمو برام جهاز خریده بود و من هر چی دوست داشتم گرفته بودم. چقدر دل زن عمومو شکسته بودیم. بچه بدون پتو بود. خودمم با شلوار و سویچرت و دمپایی بودم. به علیرضا گفتم برکه پسونک و پوشک و پتو لازم داره. گفت زنگ میزنم به عزیز. اینجا همه چی داره. رفت سمت یه اتاق. وقتی وارد شدم دهنم باز موند. یه اتاق بچه خوشگل با تم سفید و کرم. عکس سونوگرافی و عکس من و برکه تو بیمارستان و یه عکس دیگر رو دیوار بود. تعجب کردم. زنمو داده بود بهش. بچه رو تخت گذاشتم و گفتم اینجا رو برای برکه چیدی؟ با کنایه گفت نه برای تو. چشخوره رفتم و گفتم پس چرا عکس منو زدی رو دیوار؟ پوزخند زد و گفت چون میدونم بچه به مادر و پدر نیاز داره. 3 تا پسونک نشونم داد. یکیش همونی بود که همیشه تو اینترنت دیده بودم ولی گرون بود و نمیتونستم بخرم. انگار دنیا میخواست بگه حق با اونه. تنهایی نمیشه بچه بزرگ کرد. پسونک رو گرفتم و گفتم آب جوش کجاست؟ گفت تو کمد دیواریه. رفتم آشپزخونه. همه چی همون جوری بود که من میذاشتم. عجیب بود. یعنی دخترای دیگه نمی اومدن اینجا؟ آب جوشید. پسونک رو ضدعفونی کردم. گفتم گوشیتو بده. به عزیز زنگ بزنم. نگرانه. به عزیز زنگ زدم. عصبانی گفت عموت اومده اینجا. میایم اونجا حسابشو میرسیم. 1 هفته تو اون خونه بودم. هر روز خرید میکرد. چیزای خوشمزه میخوردیم. دیگه نگران مای بیبی و لباس نبودم. یه آرامش عجیبی داشتم. یه روز که علیرضا رفت حموم گوشیشو برداشتم. تلگرام و اینستاشو چک کردم. چیزی نبود. تو نوتاش دیدم از وقتی برکه به دنیا آمده پیش روانشناس میره. هر روز حساشو نوشته بود عکساشونو نگاه کردم. دلم میخواست برم بیارمشون ولی باید درمان شم. میترسم بزرگ شدنشو نبینم. امروز فهمیدم از بچگی دوستش دارم. چرا از دستش دادم؟ اشکام ریخت. گوشیشو گذاشتم سر جاش. هیچ حیله‌ای در کار نبود. تصمیم گرفته بود درست شه. با گریه‌های برکه لبخند زدم و رفتم بغلش کردم. علیرضا داد زد حولم جا مونده. حوله رو بردم پشت در حموم. گفت چه خوبه آدم زن داره. 1 ماه گذشته بود. شبا کنار هم دراز می‌کشیدیم ولی هنوز چیزی بینمون نبود. پیاده روی می‌رفتیم، حرف می‌زدیم. عزیز و زن عمومم میومدن و خوشحال بودن که رابطمون بهتر شده. یه شب برکه خوابیده بود. رفتم تو اتاق خواب. علیرضا اومد پیشم. دستش تو موهام لغزید و نوازشم کرد. یهو زدم زیر گریه و رفتم بغلش. از ترسای بارداری گفتم، از تنهایی، از حسرت غذاهایی که ویار کرده بودم، از سختی‌های زایمان. اونم گریه کرد و گفت نمیدونستم انقدر سختی کشیدی. فکر میکردم عمو بهت پول میده. عذرخواهی کرد. اون شب کلی قربون صدقم رفت. انگار دردامو فهمیده بود. شروع کرد به نزدیک شدن. منم سعی کردم کینه نداشته باشم. وقتی تولد 1 سالگی برکه رسید تو آتلیه از ته دل میخندیدیم. علیرضا با هم شوخی میکرد. حتی تو خوابم نمیدیدم تولد دخترم اینقدر شیرین باشه. ما زندگیمونو با هم ساختیم و برگشتیم. خدا رو شکر به خاطر برکه که همچین زندگی بهمون داد. زخماتو فقط اونی میتونه خوب کنه که خودش زده. دوستای گلم، برای شنیدن یه داستان جنجالی و پرماجرا که همه دارن دربارش حرف میزنن همین الان و حتما روی ویدیوی بعدی کلیک کن تا جا نمونی.